چرا واسه من اینجوری بخندیدی؟ چون دستم الان من بیافتم از چشم میخوام اشکم در این بده بیا جلو کوله خب رنگ‌ها فلان چالش دست اونجوری نه ببین اینجوری میاد نه رسول عزیزه من بوسش کن آدم نه نه چی میگی؟ من خیلی صاف کردیم چیز شد عروس نگاه دست گل از اول اینو ببینیم کن اشتباه کردی آفرین خب وایس لحظه نگاه به هم شونه وایسا عروسی قشنگ به قصد له کردن من در میاد جلو نگاه سیر گنگو دوباره میچرخی نگاه یه دامن تا طرف نگه بزن باز چه